سلام دوستای عزیز، به کانال من خوش اومدین. توی این ویدیو طرز تهیه سبزی پلو با ماهی همراه کوکو سبزی مخصوص عید رو براتون آماده کردم. امیدوارم که خوشتون بیاد. قبل از هر چیز اگر تا به این لحظه هنوز سابسکرایب نکردین لطفاً سابسکرایب کنید و بدونید که حمایت های شما مشوق من برای ساخت ویدیوهای بهتر و با کیفیته. سبزی پلو و کوکو تقریباً یکی هستن. توی این ویدیو من از 3 دسته جعفری، 3 دسته گشنیز، 3 دسته شوید و 2 دسته تره پاک شده استفاده کردم. سبزی ها رو داخل دستگاه غذاساز میریزم و چند پالس میزنم تا کمی خرد بشن. حتما توجه کنید که زیاد سبزی ها رو نباید خرد کنید. 5 حبه سیر رنده شده هم به سبزی ها اضافه میکنم. برای درست کردن پلو مقداری آب داخل قابلمه ریختم و گذاشتم که جوش بیاد. کمی نمک به اون اضافه کردم و برنج شسته شده رو داخل آب جوش میریزم. دقت کنید که برای درست کردن سبزی پلو باید برنج رو به صورت زنده آبکش کنید. یعنی وقتی که یک دونه برنج رو برمیدارید و فشار میدید باید وسط اون سفت باشه. حالا کف قابلمه مقداری روغن ریختم و برای تهدیگ از کوکو استفاده می کنم که بسیار خوشمزه میشه و اگر تا الان این تهدیگ خوشمزه رو امتحان نکردید توصیه می کنم که حتما این کار رو بکنید. حالا 1 لایه برنج می ریزم و 1 لایه سبزی و خوب اونها رو با هم مخلوط می کنم تا مطمئن شم که به مقدار کافی سبزی داره. سر قابلمه 1 دستمال میذارم، درب قابلمه رو قرار میدم و 5 دقیقه حرارت رو زیاد می کنم. وقتی که دم برنج بالا اومد حرارت رو کم کرده و به مدت 40 دقیقه میذارم که برنج دم بکشه. برای درست کردن ماهی من فقط به اون مقداری نمک، فلفل سیاه و آب لیموی تازه میزنم تا طعم اصلی ماهی حفظ و حس بشه. مقداری روغن داخل یک تابه ریختم، روی حرارت متوسط رو به بالا گذاشتم و روغن کاملا داغ شده. ماهی رو داخل تابه میذارم و وقتی که یک طرفش کاملا سرخ شد برش میگردونم تا طرف دیگه هم سرخ بشه. برای درست کردن کوکو 4 عدد تخم مرغ رو با نمک، فلفل، زردچوبه، 3 حبه سیر رنده شده، 1/4 پیمانه روغن زیتون و 1 قاشق چای خوری بیکینگ پودر داخل یک کاسه میریزم و خوب هم میزنم. این مواد رو به 500 گرم سبزی خرد شده اضافه میکنم و در پایان 1/2 پیمانه گردو خرد شده و 1/4 پیمانه پودر نان اضافه میکنم و خوب هم میزنم تا کاملا مواد با هم مخلوط بشن. حالا مایه کوکو رو داخل قالب مافین که از قبل چرب کرده بودم میریزم و به مدت 45 دقیقه قالب رو داخل فرن با دمای 180 درجه سانتیگراد قرار میدم. همونطور که ملاحظه میکنید سبزی پلو ماهی و کوکوی ما آماده شده. امیدوارم که این غذای لذیذ رو درست کنید و هر جا که هستید لذت ببرید. خوشحال میشم که این ویدیو رو لایک کنید، با دیگران به اشتراک بذارید و سابسکرایب کرده و عضو کانال بشید.